خری به درختی بسته بود. شیطان خر را باز کرد. خر وارد زمین همسایه شد و تر و خشک را با هم خورد. زن همسایه وقتی خر را در این حالت دید، تفنگ را برداشت و خر را کشت. صاحب خر وقتی صحنه را دید، عصبانی شد و زن همسایه را کشت. شوهر زن همسایه وقتی با جسد خونین همسرش روبرو شد، صاحب خر را کشت. از شیطان پرسیدند چه کار کردی؟ گفت من فقط خر را رها کردم. آری دوست من، هرگاه خواستی مملکتی را ویران کنی، خری را آزاد کن.